ماه فرو ماند از جمال محمد، سرو نباشد به اعتدال محمد. قدر فلک را کمال و منزلتی نیست در نظر قدر با کمال محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام خدمت همه شما بیننده‌های عزیز. در روز بزرگی هستیم، روز میلاد با سعادت پیامبر مهربانی ها، رحمت للعالمین، حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. و این روز بزرگ به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض می‌کنیم، روز میلاد پیامبر و امام جعفر صادق علیه السلام. این دو بزرگوار امروز روز بسیار بزرگی هست و آرزو میکنم که در این روزی که پر از خوشی هست، دلها و قلبهای شما عزیزان هم خوش باشه و حتما در کنار جمع خانواده خودتان یک جشن گرفتین، یک کلچه و چاکلت و ایگپا. و چقدر خوب و خوش است که شما مادرها و پدرهای عزیز این روزهای بزرگ را جشن میگیرین در خانه و یک الگوی عملی میشین برای کودکان خودتان و اونها هم حتما در این جشن خوشحال هستن و در کنار شما عزیزان. و حتی شاید بسیاری از شما عزیزان به مهمانی هایی برین و به دید و بازدید ها. بسیار عالی، ما هم خوشحال هستیم از خوشحالی همه شما همراهان همیشگی و شما هموطنان خوب و گلم. در خدمت کارشناس محترم برنامه هم هستیم امروز، در یک روز پر از خوشی، در یک روز پر از سعادت و خوشبختی برای همه ما و شما در روز میلاد با سعادت پیامبر بزرگ اسلام. همراه با خواهر خوبم خانم حسینی هستیم در استودیو و میخواییم که امروز هم با شما عزیزان صحبت و گفتگویی داشته باشیم. یک سلام گرم و تبریکی تقدیم میکنیم خدمت خانم حسینی عزیز. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. من هم خدمت شما یک سلام عیدانه و بزرگ و همچنین خدمت عزیزان و بینندگان ما سال روز میلاد فرخنده نبی مکرم اسلام و نوه گرامیشان را تبریک میگیم. انشالله که این ایام پر از شادی و الگوگیری کامل در زندگی ما باشه. انشالله زنده باشن. تشکر و سپاسگزار. بله، در این روزها و این شبها، شبهای خوشی هست. آرزو میکنیم که دل همه هموطنان عزیز ما در هر جایی که هستن، دلها و قلبهایشان پر از خوشی باشه و پر از برکت باشه، زندگیشان با عزت باشه و این خوشیها و این موفقیت ها و این خوشبختی ها را در زندگی تجربه کنم، به خصوص در این روزهای عید و روزی که میلاد با سعادت پیامبر مهربانی ها رحمت للعالمین هستند. و چقدر زیبا هست خانم حسینی وقتی میگیم رحمت للعالمین، رحمت هست برای همه عالمین. و وقتی میگیم پیامبر مهربانی ها، یعنی فکر کنین میگیم پیامبر مهربانی ها یعنی تمام مهربانی ها و همه اخلاق خوب و همه چیز همه در وجود پیامبر ما هست. از اون بیننده من یک سوال بسیار دارم از شما عزیزم. ببینید وقتی که ما به انگشتر خود میبینیم، انگشتر وقتی که دقت میکنیم و میبینیم، چه چیزی در انگشتر ما او را کامل میکنه و زیبایی اصلی انگشترهای ما در چی هست؟ بله، در نگین او هست. وقتی انگشتر ما نگین داره یعنی کامل هست و زیبایی انگشترهای ما در همون نگین او هست. وقتی که نگین نداشته باشه زیبایی ندارم و کامل نیست. پیامبر بزرگ ما حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم هم همانند نگین انگشتر است که کامل کننده یک انگشتر است و به عنوان یک انسان کامل ما میتونیم از ایشان یاد کنیم. انسان کاملی که در همه جهات میتونه بهترین الگو باشه و در همه جهات کامل هستند. حالا اگر بخوایم نسبت به هر موضوعی ما بیایم و صحبت و گفتگو کنیم، خب وقت برنامه بسیار کم هست. ما یک ویژگی ایشان را امروز مورد بحث و گفتگو قرار میدیم. خانم حسینی عزیز، میخوایم نسبت به این موضوع با ما گفتگو کنم. سلامت روان و پیامبر، یعنی شخصیت پیامبر بزرگ ما، هم بخواستیم میگیم یک شخصیت کامل هست، یک انسان کامل هست. میخوایم از بعد سلامت روان پیامبر بیایم صحبت و گفتگو کنیم که پیامبر ما از لحاظ سلامت روان چگونه بودن، چگونه شخصیت داشتن و در جامعه چگونه بودن، در خانواده چگونه بودن. خب
در مرحله اول میایم سلامات روان توضیح بدیم. روان تعریف میکنیم. شاید سخن گفتن درباره پیامبر بزرگ در این برنامه خیلی کم باشه و گنجانده نشه، و در صورتی که شاید کتاب ها و قلم ها من میگم شاید کم بیاد از ویژگی ها و شخصیت برجسته پیامبر بزرگ ما صحبت بکنه، و ما یک قطره از این دریاها رو امروز انشاءالله از لحاظ سلامت روان بررسی بکنیم. تعریف خود سلامت روان وقتی شنیده میشه من میگم این حس را شنونده احساس میکنه که کسی که بسیار کامل است. از لحاظ تعریف دقیقش سلامت روان به فردی اطلاق می شود که توانمندی مقابله با چالش ها، استرس ها، استراب ها، موانع و مشکلات دارد. یک نوع مهارت، یک توانمندی، یک سازگاری با محیط، یک تعامل درست و اساسی با دیگران برقرار می کنه. بسیار خودش مفیده و تأثیرگذاره بر محیطش، بر جامعه مخاطبش. در واقع یک رهبر است. در واقع کسی است که بسیار احساسات و هیجانات خودش رو میشناسه و میتونه آنها را در موقعیت‌های مختلف استفاده بکنه، بررسی بکنه و کنترل و مدیریت بکنه. پس وقتی چنین ویژگی را سلامت روان داره، هیچ جای هیچ گپی نمیمونه که پیامبر بزرگ ما که نمونی از انسانهایی هست که دارای سلامت روان کامل می باشد. اگر زندگی پیامبر را بررسی بکنیم، از بعد و تولد خب پیامبر پدر بزرگوارش را از دست میده، در طفولیت مادر گرامیشون را از دست میده، در یتیمداری توسط دایه و پرستار بزرگ میشه، باز مسافرت هایی که داشته، چالش هایی که براش به وجود میاد. وقتی ما در دنیای امروزی بررسی میکنیم، از لحاظ ما روانشناسا، خب کسی که یتیم باشه، کسی که فقدان پدر و مادر تجربه کرده باشه، کسی که در یک محیط پر از استرس و اضطراب کلان شود، میگیم دچار آسیب روحی روانی میشه. قطعاً شاید طبیعی باشه که انواع اختلال ها رو تجربه میکنه، اما وقتی در زندگی پیامبر ما نگاه میکنیم، هیچ نوع خللی وارد نمیشه، بلکه هر روز و هر لحظه این سلامت روان پیامبر بیشتر برجسته میشه و بیشتر یک شخصیت کامل معرفی میکنه از همون طفولیت. خب داستانهایی رو که ما شنیدیم، داستانی از دایی بزرگوارشون حلیمه خاتون میگه که من برای که پیامبر حالا گم نشوه بر اساس چیزی که داشته، طفولیتی که داشته، یک گردبنی رو میخواستن در گردنشون بیاندازه، و پیامبر بود که طفل خردسالی بوده، میگه کسی که خالق من است و من رو آفرده، مراقب من هست، محافظ من هست. بله دیگه، نیاز به یه گردنبند نیست، نیاز به یه گردنبند نیست. یعنی یک طفل وقتی این دیدگاه به این مرحله برسه، خب بسیار مشخص است که از یک سلامت روان برخوردار هست. حالا ویژگی هایی که گفتیم، شخصی که سلامت روان داره، اگر بخوام بررسی میکنیم، خب از خود پیامبر شروع میکنیم. گفتیم پیامبر پس دوران طفولیت خیلی سخت همراه با فقدان پدر و مادر رو داشته، همراه با سختی داشته، اما از سلامت روان برخوردار بوده. چرا؟ چرا که یکی از مؤلفه‌های بسیار بزرگ سلامت روان، ایمان و امیدواری هست. ایمان به یک خالق، به کسی که برتر هست. بله. کسی که خب خود پیامبر دین اسلام رو معرفی میکنه، خود پیامبر آورنده یک انقلاب بزرگ و پرثمر در سراسر هستی هست. و پیامبر از طفولیت احساس میکرد که هیچگاه تنها نیست. بله. همواره کسی هست که مراقب این جهان و مراقب من هست. کسی که باور قلبی و این ارتباط عاطفی و معنوی را با یک خالق بزرگ، غیر از بت، غیر از چیزهایی که انسانهای دیگر، و هیچ وقت پیامبر از طفولیت نگاه نکرده به او چیزها، و حتما در پی ای بوده که یک خالقی وجود داره، گبای مرا میشنوه، رازهای دل مرا میفهمه، و امیدوار. امید یکی از نشانهای سلامت روان و افزایش سلامت روان هست. وقتی سختی ها، وقتی مشکلات، وقتی مصائب و یک انسانی رو میاره، من میگم روانشناسا امروز میگه ایجاد انگیزه، ایجاد ای که ما او امید و او منبر نداشته باشیم، دچار افسردگی خواهم شد، دچار گوشه نشینی شوم، دوری از مردم و جامعه را شاید بر خود لازم بدانم. اما پیامبر امید داشتن که یک روزی حتماً
ما با یک زبان گویا ای خدا را معرفی خواهم کرد در جهانیان و همچین اتفاقی هم افتاد و رسالت پیامبر را ما شاهد هستیم. کسی که در تنهایی ها و سکوت خودش که اگر از لحاظ امروزی مورد بررسی و آسیب ما قرار بیده، خب کسی که دچار انواع سختی ها و مسائل میشه میگه خب من بسیار کم آوردم در این زمینه، بله. شاید او پناهگاه اصلی رو گم کرده باشه، رو به مواد، رو به آسیب های اجتماعی و فساد ها رو بیاره. اما پیامبر به تنهای خودش با خالق خودش در غار حرا میرفتن و عبادت میکردن و مناجات میکردن، بله. و این میشه سلامت روان پیامبر که حتمی بوده، بله. و این که صبر جزء افزایش دهنده سلامت روان هست، یعنی تاب آوری، یعنی وقتی که مقاومت بدن ما، توانمندی ما در مقابل ای که مشکلات رو بپذیرم، پذیرش داشته باشم که اگر امر طبیعی است و ای زود گذره، بله. و اگر صبر باشم، خود این صبر میتونه سوره مقاومتش زیادتر کنه در مقابل سختی ها و مشکلاتی که از دوران کودکی بر پیامبر بوده و تا به جوانی و حتی به بزرگسالی رسیده. پس نکات بسیار الگو دهنده ای را بیان کرده. حالا سر تا سر زندگی پیامبر ما را سر تا سرش بله، کلش الگو هست، کلش درس هست برای ما، چرا که ما یک انسان کامل و یک شخصیت کامل و بارز را در داریم و به عنوان یک چراغ راه و به عنوان یک الگو که بتونیم واقعا استفاده کنیم. و همین موضوعی که میگن که ما همیشه گفتیم که علاوه بر ذکر الله تطمئن القلوب، دلها با یاد خدا آرام میگیره و این در وجود پیامبر کاملا مشخص شده، چرا که پیامبر همیشه در آرامش بوده، چرا بخاطر که با خالق خوب خودش و با خدای خوب خودش همیشه ارتباط داشته، روز و نیاز داشته، بله. خب میان برنامه آماده نش تقدیم شما عزیزان، بعد از او همچنان با ما همراه باشین که در ادامه گفتگو با شما عزیزان صحبت های زیاده داریم. ای آسمان مبارکت باد این روز و همه روز، چه هدیه ای آورده ای خاک نشینان مفلوک را، این عطر حضور کیست که عرش را به هیجان آورده است، ایام بکام ای درخت نبوت و توبای صداقت، شاخه هایت پربار که امروز گل کرده ای به وجود زیباترین مولود هستی، مولود حرم، مولود آستانه عفت و ایمان. میخوانمت به نام تمام زیبایی ها، درود خدا بر تو باد آنگاه که پیشانی ارادت بر خاک نهادی تا شکوه بندگی را به جای آوری، درود خداوند بر تو باد آنگاه که مادر را سلام گفتی و فرشتگان به تحسین جمال بیمثالت پرداختند. درود خدا بر تو باد آنگاه که زمین از نعمت حضورت در کائنات برخوردار شد و آسمان به میزبانی زمین قبطه خورد. درود خداوند بر تو باد آنگاه که خانه دوست آکنده از عطر عاشقانگی ها شد و نجوای نمازت دل از آسمان رو بود. درود خداوند بر تو باد آنگاه که زبان به حمد و یگانگی خداوند گشودی و عطر توحید کوچه های مکه را فرا گرفت. درود خداوند بر تو باد آنگاه که زخم بیشمارت عشق را به تماشا فراخواند و عاشقانگی از افسانه به حقیقت پیوست. درود خداوند بر تو باد آنگاه که قربت به قصد قربت برگزیدی و برکت وجودت تاریخ را به مبدعی از نور راه نما شد. درود خداوند بر تو باد مادامی که حیات در کائنات باقی است.
باز هم خوش آمدید میگیم به همه شما عزیزان بیننده. شما با برنامه روشنا همگام هستین در روز میلاد با سعادت سرور کائنات حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و امام جعفر صادق علیه السلام. این میلادها و این ایام خوب و خوش را به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنم و خوبی ها و خوشی ها را برای لحظات زندگی همه شما عزیزان از خداوند خواستار هستم. و اما بله، سلامت روان در پیامبر بزرگ اسلام و در شخصیت پیامبر بزرگ اسلام صحبت و گفتگو میکنیم و سه مورد بسیار خوب را خانم حسینی بیان کردن. گفتن که پیامبر بزرگ اسلام همیشه آرامش داشتن، چرا که ارتباطشان با خالق و خدای بزرگوار همیشگی بوده، امید داشتن. کسی که با خدای خوب خودش همیشه معنوس باشه، خب مسلم است که امیدوار هست در زندگی و همیشه صبر داشتن. صبر و مقاومت در زندگی میتونه درس بزرگی باشه برای ما و همه شما عزیزان. خانم حسینی، دیگه چه ویژگی هایی داشتن نسبت به سلامت روان؟ یکی از ویژگی‌های بسیار مهم و از لحاظ تعریف روانشناسی عزت نفس هم. خود عزت نفس معنایش ایست کسی که بسیار عزیز میدانه خوده، کسی که خود محترم میدانه و ای محترم دانشتن و عشق ورزی نسبت به خودش و ویژگی‌های ظاهری فردی و ای علم و آگاهی نسبت به خودش باعث میشه که نسبت به دیگران عشق ورزی داشته باشن، نسبت به دیگران مروت و محبت و عاطفه و مهربانی داشته باشه. پس پیامبر بزرگ ما دارای عزت نفس بسیار عالی بودن، کسی که خود محترم میدانستن چرا که دیگران را محترم میدانستن، کسی که خود بسیار عزیز و قابل احترام میدانستن و خودشون هم بسیار مؤدب بودن حتی در مقابل کودکان. ما چقدر داستانهای زیبا داریم که پیامبر اولین کسی بود که به دیگران سلام میکردن، نشانه ادب، تواضع و خوشرویی ایشان. بله، کسی از پیامبر نشده که سلام میکردن، پیشی بگیرن نسبت به سلام کردن، به کودکان حتی سلام میکردن، سلام میکردن، حالا خانم حسینی کودکان بازی میکردن. حالا خانم حسینی، ما در خانواده های ما الهی قسمی خدا کنه که نباشن، خب مثلا دقت کردین که کلانا میاین مثلا میبینن یک خورتر یادش رفته سلام کردن که تزو مثلا بدرفتاری میکنن که خواله یک کلان آمده مثلا تو سلام. البته این خوب هست که یادآوری شوه و اطفال بله کودکان به بزرگها احترام بانن، سلام کنن، ولی خب این پیامبر ما درس های دیگه به ما میده. یعنی ما میتونیم حتی بزرگترها و کلانها میتونن با این طریق رفتار به کودکان آموزش بدن، آموزش که خود الگوی عملی دیگه، که الگوی عملی میشن. بله، ما تنها هر چه قولادا رو بگوییم و نصیحت کنیم، ولی وقتی یک دفعه به عنوان الگوی عملی با آنها رفتار کنیم، خب بهترین درس میشه. که پیامبر ما همیشه الگوی عملی بودن، همیشه الگوی عملی بودن. پس حتی با کودکان بازی میکردن، معاشرت میکردن، حرف دل کودکان رو گوش میدادن و سالمندان احترام میذاشتن، با فقیران هم سفره میشدن. جز ویژگی های کسی است که از لحاظ موقعیت اجتماعی اگر ما در نظر بگیریم، خب یک رهبر یک جامعه است، الگوی یک کامل است، نماد برتری اگر نگاه بکنیم احساس میکنیم داره، اما خودشون را هم سطح جامعه میدانستن، چرا که برای ارتقای جامعه هدف و تلاش داشتن، به قول شما هدفمند بودن. بله، رفتارشون که جامعه رشد بکنه به سوی سلامت روان، که خود ایشان از سلامت روان و عزت نفس کامل برخوردار بودن. پس کسایی که عزت نفس کامل دارن کسایی هستن که بسیار اهل عشق ورزی هستن، اهل محبت هستن، اهل گذشت هستن. بله، اهل خوشرویی، اهل مراوده با دیگران و ارتباط دقیقا با دیگران. یعنی همون قسمی که با دیگران رفتار میکنن در حقیقت همو انتظار است که دوست داره که دیگران با او رفتار کنند. ببین مثلا من امی یکی از احادیث هم هست که میگه چطوری که به خود میپسندی به دیگران بپسند. اما قسم که دوست داره که با تو رفتار شوه، همو قسم با دیگران رفتار کردن، این خودش یک نوع از مسائل شخصیتی پیامبر هست که همیشه با نرم خویی رفتار میکرد و همیشه به دیگران احترام میگذاشت.
بله. و یکی از ویژگی های دیگه که از طریق عزت نفس و سلامت روان او رو برجسته میکند تعامل با دیگران هست و پیامبر جز برجستگی های ویژه اخلاقی رفتاری و اجتماعیشون ای بود که ارتباط با دیگران و چقدر در دین ما توصیه شده بر تعامل با دیگران، ارتباط مؤثر با دیگران که امروزه خودش یک علمه، یک مهارت و فنه که ارتباط مؤثر با دیگران برقرار بکنیم کلی کارگاه ما میگم ورکشاپ باید بگذرانیم تا او را ما آموزش ببینیم. و پیامبر دارای این ویژگی بودند که ارتباط مؤثر و سالم با دیگران داشتند، با جامعه داشتند، تعامل داشتند و تاکید داشتند که با دیگران تعامل اجتماعی داشته باشیم و این را وصل میکنن به صله رحم. و چقدر ما سفارش داریم که صله ارحام افزایش عمر داره، باعث شادی میشه، باعث این میشه که او تعامل با خویشاوندان صورت میگیره و قطعا در جامعه وقتی رواج پیدا بکنه همه انسان ها او نزدیکی گروه دوستان، گروه جامعه، گروه همکاران، گروه همسالان، همسنفان و این گستردگی بسیار معنا پیدا میکنه که تعامل با دیگران را ما داشته باشیم و ارتباط مؤثر داشته باشیم، ارتباطی که مفید باشه، ارتباطی که ضرر به شخصیت ما، به خانواده ما و جامعه ما نزنه و او میشه ارتباط مؤثر که جز ویژگی‌های سلامت روانه و پیامبر بزرگ ما داشتن. حالا محسنی، این صحبتی که شما کردین مرا یاد از حکایت و داستان انداخت که همه عزیزان و بیننده ما مطمئن هستم شنیدن. حالا شما صله رحم نسبت به اعضای خانواده را بیان کردین، ولی پیامبر ما حتی نسبت به مسیحی ها، حتی نسبت به یهودان روابط داشتن، رفتار خوب داشتن. یهودی که بر سر پیامبر ما خاکجارو منداختن، خاکستر منداخت، ولی پیامبر به عیادت او میرن. این نشان دهنده همون تعامل است، نشان دهنده همون روابط اجتماعی است، همون ارتباط اجتماعی است. و او یهود مسلمان میشه به خاطر همین رفتار پیامبر، رفتار زیبا و حسن، به خاطر همون است که پیامبر ما الگوی حسن است، الگوی بی‌نقص هست. و یکی از نشانه های سلامت روان و ای که او رو افزایش بدهیم تفریحات سالمه. تفریحات سالم همیست که من به شادابی جسم خود، به شادابی روح و روان خود، به تغذیه خود رسیدگی بکنیم. و پیامبر نمونه یک بارز این ویژگی است که بسیار به سلامت جسم، روان و روح خودشون اهمیت میدادن. پیامبر همواره مرتب بودن، همواره نظیف و پاکیزه بودن و آراسته بودن. حتی در تعامل با دیگران داستانهایی که ما میشنویم که ذکر کردن، خب شما پیامبر یک جامعه هستین، شاید لزومی نداشته باشه که آراستگی داشت، در صورتی که پیامبر میفرمودن باید ما به عنوان یک الگوی نمونه این ویژگی آراستگی و زیبایی ظاهری را داشته از بهترین عطرها استفاده میکردن. بله، از بهترین عطرها و یک چهره شاداب، خندان و خوشرو و همراه با یک لطافت و زیبایی و نظافت پس داشتن. و ای که از لحاظ جسمی پیاده روی کردن، ورزش کردن، خب سلامت روان ما رو افزایش میده. وقتی من در یک ترس باشم، در یک افسردگی باشم که گریزان شوم از جامعه به خاطر اون مشکلات، خب توصیه ما ایست که حتما پیاده روی در هوای صبحگاهی داشته باش، حتما نرمش رو انجام بده و اون ورزشی که در سلامت جسمت وارد میشه و اون باعث میشه که تو سلامت روح و روان داشته باشی، چرا که هورمون شادی را در بدن انسان ترشح میکنه. وقتی که من ورزش میکنم، وقتی من پیاده روی میکنم، وقتی اکسیژن پاک در بدن خود منتقل میکنه و دی اکسید کربن رو بیرون میدم، خب انرژی های مثبت هم دریافت میکنه و انرژی های منفی را از ذهن، روان و جسم خود خارج میکنه. و پیامبر هم خب در مسافرت هایی که داشتن، در تلاش هایی که داشتن، در پیاده روی هایی که داشتن، این نشانه را میتونه برای ما برجسته تر و نمونه تر بکنن. بله، حدیثی از خودشان هست، نظافت من ایمان. بله، نظافت جزء از ایمان هست. بله، این صحبت ها و این گفته های این بزرگان هست برای ما که انشالله بتانیم اینها را همه را یک به یک عمل کنیم در زندگی. خب به واقعیت خانم حسینی، اگر ما بخوایم یک زندگی داشته باشیم
که او زندگی موفقیت باشه درش، خوشی باشه، آرامش باشه. زیاد سخت نیست. همین مسائل و همین گپا را اگه ما رعایت کنیم در زندگی بکنی. همین شخصیتی که ما امروز روز ولادتش هست، ما به عنوان الگو در مسیر زندگی خودمون قرار بدیم و انتخاب کنیم، مطمئن هستم که همون زندگی که میخوایم میرسیم بهش. حتما. این خطاب هست به جوانای عزیز ما، دخترهای جوان و بچهای جوانی که همتون بیننده برنامه هستین. شما اگر میخواین زندگی آینده تان یک زندگی موفق باشه، یک زندگی که در او خوشبختی ها را تجربه کنین و به عنوان یک شخصیت کامل زندگی خودتان را پیش ببرین، بهترین الگویتان را میتارین، پیامبر بزرگ اسلام قرار بتین، از همین امروز مطالعه کنین نسبت به زندگی این بزرگوار و ببینین که چگونه زندگی کردن و چگونه توانستن به عنوان یک انسان کامل و شخصیت کامل زندگی خودشان را پیش ببرن. خب خانم حسینی، در ادامه صحبت، خب حالا میایم از سلامت روان، خیلی نکته ها را بیان کردیم، فکر میکنم که هنوز هم باقی هست. بسیار باقی است اگر بخواهیم. و یکی از ویژگی های سلامت روان شادی است. پیامبر همواره چهره خندان، شاداب و لبخند بر صورت داشتن. این نکته رو بانیم بعد از یک وقفه چطور؟ چون فکر میکنم بعد یک مقدار در مورد زیاد صحبت کنیم، بخاطر اینکه قدر مشکلات زندگی زیاد شده که کمتر انسان ها در ای هستن که بیایم مثلا لبخند بزنیم، خنده کنیم، خوش باشیم. میگن که گمش کو، ما که غرق مشکلات هستیم، ما را چی در خنده و گپا. میخوایم نسبت به این موضوع خوب مفصل با شما عزیزان گفتگو کنیم، بعد از یک وقفه همراهی کنین ما را. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تشکر از همراهی همه شما خانواده های عزیز و هموطنان عزیزم و هر کدام از شما عزیزی که بیننده برنامه هستین. شما بیننده برنامه روشنا از شبکه جهانی هادی بخش فارسی دری هستین در روز ولادت با سعادت پیامبر بزرگ اسلام و امام جعفر صادق علیه السلام. این روز باز هم به همه شما عزیزان تبریک میگم و چقدر خوب است که در این روز بزرگ بیایم یک جشنی برای اعضای خانواده بگیرن، یک کلچه و چاکلت و شیرینی همه چیزا تهیه کنین و این روز جشن بگیرین و تبریک بگین به همگی و به هر حال این خوشی ها را به همه اعضای خانواده تقسیم کنیم. انشالله که دلها و قلبهایتان شادمان باشه و خوش باشه در این روز بزرگ. میپردازیم به ادامه صحبت ها، ویژگی های سلامت روان در پیامبر، که فکر میکنم که قبل از اینکه بریم یک موضوع رو بیان کردیم، گفتیم که خب شاداب بودن چهره و لبخند داشتن و ای که انسان باید همیشه حتی در سختی ها و مشکلات بتونه یک لبخندی در چهره داشته باشه. الان یک روایتی هم هست که میگن که مؤمن کسی است که اندوهش در دلش باشه و خوشی هایش در چهره باشه. بله، و پیامبر از این ویژگی برجسته برخوردار بودن و روی خوش داشتن، شاداب بودن، خندان بودن و همیشه لبخند بر لب داشتن. در تعاملات اجتماعی، در مراوده با اعضای خانواده، خویشاوندان و نزدیکان، خب خود ما اگر یک چهره خندان، شاداب داشته باشیم، او
امنیت خاطر من میگم در طرف مقابل ما ایجاد میکنم، در ای که او هم احساس صمیمیت، نزدیکی، امنیت و آرامش و شادی و دریافت انرژی را احساس میکنه. اما اگر چهره ما عبوس باشه، غمناک باشه، اندوهگین باشه، عصبانی و پرخاشگر باشم، خب مخاطب ما از ما گریزان میشه و این ترس و استراب تجربه میکنه و یک خاطره ناخوشایند برش رقم میخوره. در صورتی که پیامبر در عمل ای طور بودن و ای سفارش داشتن که همواره ما باید، من میگم، تزریق شادی داشته باشیم با دیگران. ما برای درمان افسردگی ها و استراب هایی که از مسائل و مشکلات ماست و باعث میشه که من دچار یک اختلال روانی شوم، ما خنده درمانی رو تجویز میکنیم، گپای خنده دار، شوخی های خنده دار و ای که جزء خصلت های پیامبر شوخ طبعی بودن، شوخ طبعی که کرامت انسانی حفظ می شد، احترام حفظ می شد، خدای نکرده توهین و تمسخر در طرف مقابل و مخاطب ما صورت نمی گیره، اما ما شوختب هستم. ما مخاطب خود، نزدیک خود می خندانم و چهره شاداب ما گپ ها و سخنهای سنجیده و نکته بین ما و ای که همراه با یک طنز باشه، ما چقدر خوش میشیم و چقدر مشتاق او برنامه و او پدیده هستیم که کی رخ میده، کی شروع میشه، که یک لبخندی به چهره ما باشه. و پیامبر هم جز صفت هایی که داشتن شوخ طبع بودن و ما داستان هایی از پیامبر میشنویم که بسیار با یاران و نزدیکان خودشون با امام علی علیه السلام شوخ طبعی داشتن و میخندیدن. شاید او داستان چیز هم شما شنیده باشین که پیامبر و حضرت علی با یارانشون نشسته بودن، خرما و رطب میل میکردن. پیامبر با یک، من میگم، زیرکی هوشمندانه تمام هسته های خرما را جلوی حضرت علی گذاشتن و با چهره خندان گفتن که شما چقدر خرما زیاد خوردین، در صورت که یک شوخی صمیمی و دوستانه و ای که باعث خنده نزدیکیان شدن و او شادابی را در اون مجلس و محفل ایجاد کردن. پس ما هم اولیای ما، پدران و مادران ما و کودکان ما باید این خصلت و ویژگی را داشته باشیم که چهره شاد، خندان و متبسم داشته باشیم. خانم حسینی، بعضی از پدرای ما، البته بعضی ها را میگم، نمیگم که همگی، بعضی بسیار کم وجود دارن که میگن که خو اگر ما در داخل خانه خنده کنیم و گپ بزنیم دیگه او ابهت پدری رو دیگه نداریم، یا حالا مثلا بله جایی که اگر یک نفر یک کدام مقام پست داره میگه خو اگر ما در جمع همکارا مثلا بگوییم و خنده کنیم دیگه او ابهت رئیسی، رئیس بودن دیگه نداریم، دیگه کسی به ما دیگه سیل نمیکنه، ما را اصلا دیگه حساب نمیکنه. بله، خب این جزء ویژگی های رفتاری و همون مهارت هست، مهارت ارتباط مؤثر هست که ما این را بیان میکنیم که وقتی ما یک ارتباط مؤثر میخوایم شروع بکنیم با دیگران و با یک فرد یا افرادی در جامعه و خانواده، او ابهت ما قرار نیست زیر سوال بره، او موقعیت ما قرار نیست شکسته شوه، او حد و مرزهایی رو که بین معلم و شاگرد، من میگم پدر و مادر و اولادهایش، همکارش باشه، قرار نیست این حریم ها شکسته شود. احترام، عزت، ادب، همه اینها رعایت میشه همراه با یک ویژگی شوخ طبعی. قرار نیست ما تمسخر صورت بگیره، بی احترامی شوه. در او حد و مرز هم همراه با شوخ طبعی، همراه با تبسم، همراه با این که من یک انسان مؤدب هستم، دارای کرامت هستم، پس اشتباه گرفته نشه با لودگری، با تمسخر بازی که یک جمعی را بخندانیم به ملت خاصی، به یک فرد خاصی قرار توهین بشه. خب این هم جزء نکات های منفی رفتاری و غیر اخلاقی است. اما شوخ طبعی خب خودش معنایش ایست که چیزی که جدی نیست اما همراه با ادب و نزاکت و جزء ویژگی هایی است که هر کسی این ویژگی را دوست داره و کسی رو که اگر ما در تعاملات وقتی دقت بکنیم میگه خب کسی که داره شوخ طبعی صفت داره، میگه
چقدر خوب که با او تفریح بریم، با او بله. مثلا یک محفلی داشته باشیم، بسیار خوش میگذره. چرا که بسیار شوخ‌طبع هستن، اما کسی که بسیار ارتباط خشمگینانه، غضبناک، به قول که موقعیت خودش شاید با این تصور که من انجام ندوم، خب من میگم او تعامل کمرنگتر میکنه بله. و شاید اشتیاق از مخاطبایشی گرفته شده. بله خب بازم هست خانم حسینی، ما هرچی که بگویم کم است زیاد است. بله ویژگی ها و بله رفتارهای پیامبر ما هرچی بگویم کم است، هرچی بگویم کم است، اما سعی میکنیم که نکات برجسته او را ذکر بکنیم. و یکی سعی و تلاش و کار. خب چیزی که واقعا جزء جوهره هر انسانی است، من مختص مردانم میگم، مختص انسان، چه مرد چه زن، چه طفل چه نوجوان و جوان، سعی و تلاش و کار جزء ویژگی هایی است که سلامت روان مرا تأمین میکنه. خب ما اگر زنی داشته باشیم که کار خانگی را انجام نده، به مسئولیت مادری و همسرداری خود رسیدگی کامل نداشته باشه، او کسالت روح و روان داشته باشه، و افراد جامعه ما از جوانان و مردان ما اگر بیکار باشه، بله. شغلی نداشته باشه برای درآمدزایی، و دانش آموزای ما و کسایی که اهل تحصیل اگر در این زمینه کار، تلاش، فعالیت و فرایند ذهنی نداشته باشه، قطعا دچار افسردگی، دچار ناامیدی، دچار ای که سلامت روانش ممکنه در خطر بیفته را تهدید میکنه. پس سعی و تلاش ما در هر زمینه‌ای که هست، در هر موقعیت و در هر نقشی که در جامعه و خانواده دارم، من میگم همواره باید کار و تلاش و سعی داشته باشیم. چرا که ویژگی سلامت روان است، و پیامبر ما از طفولیت مشغول شبانی و چوپانی بودن، نوجوان و جوان شدن مشغول کار تجارت، مشغول ای که با انسانها در حال مراوده، کار و تلاش و سعی کردن، و حتی این که کسی که از لحاظ اقتصادی منبع درآمد داشته باشه میشه دارای عزت نفس، کسی که برای برآوردن نیازهای خودش رو به دیگران نمیاندازه، بلکه عزت نفس برخورداره، احترام به خودش برخورداره، که برای نیازهای خودش، خانوادهش و برای جامعه کسب درآمد میکنه، و او شوق ای که ما از کار خود یک درآمد و مبلغ پولی داشته باشیم، چقدر حس خوب من میگم به انسان میده، حس شادی رو به من میده، بله. حسی که هر روز و هر لحظه سلامت روان من رو تضمین میکنه. من اگر خب مغنی باشم، فقیر نباشم، درآمد داشته باشم، نیازهای مادی خود برآورده میکنیم، و قطعا نیازهای مادی من اگر در یک وضعیت بسیار خوبی بله. برآورده شد و سلامت روان ما افزایش پیدا میکنه، و ما یک انسانی شاداب و یک انسانی که حس خوب و شادی و لذت داره، و ای که لذت بردن و ای که سپاسگزاری یا همون شکرگزاری جز بله. ویژگی های کسانی هست که سلامت روان داشته و این ویژگی رو پیامبر ما گفتیم از طفولیت داشتن، که به نام خالق و یک منبع هستی همیشه فکر میکرده خودشون و ارتباط عاطفی و معنوی رو با او خالق خودش برقرار میکرده، و این که میگفته خب این جهان، این نظمش، این زیباییش، این خلقت انسانها و موجودات مال خداوند هست، بله. و زندگی ما برای رضای خداست، برای رضایت و خوشنودی پروردگار، و بابت این شکرگزار بودن. حالی که در این جامعه که پر از آسیب ها و پر از اختلال های روانی هست، پر از مشکلات از هر لحاظ در جامعه، در خانواده، وقتی بررسی میکنیم، اگر یک انسان، یک فردی شکرگزار باشه، پذیرش داشته باشه، میتونه سلامت روان خودش برخوردار باشه، میپذیره شکر نعمت، نعمت تا افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون بله. کند. همون قضیه است که اگر من به خاطر مشکلات اندوهگین شوم، خب ضررش خودم بیشتر میگیرم تا بقیه، چرا که خودم دچار افسردگی میشم، خودم دچار استراب میشم، دچار ناامیدی میشم، دچار بی انگیزگی میشم، دچار این میشم که کم کم از جامعه ترد شم، کم کم رو به ناهنجاری های اجتماعی بیارم. و اگر من شکرگزار باشم، میبینیم خود مشکلاتم از این طریق حل میشه که من او پدیده، او مسئله را حل بکنم، و این میشه که یک از سلامت روان ایست که در کنار این ویژگی و این که شکرگزار و شاکر
هستم و ای که او مسئله رو میپذیرم مهارت حل بحران دارم، مهارت حل مسئله دارم و پیامبر از همون توفوده دی ویژگی رو داشتم. بله. ای حال زیرکی میتونم بگیم، ذکاوت میتونم بگیم، بله، که مسئله و مشکل هست. هیچ انسانی در ای جهان، یک شعری مادر بزرگ ها میگفت که در این جهان اگر من درست بگم، در این جهان نباشد غمی، اگر باشد نباشد بنی آدمی. بله، امیدوارم بله. اصلا که شعر درست خوانده باشم. ایست که اگر ما انسان هستیم قطعا اون مشکلات هست، مشکلات از هر لحاظ در زندگی ها وجود داره، اما ای که پذیرشش داشته باشیم، ای که حل مسئله بکنیم، بله، چالش های او را بررسی بکنیم، مدیریت بحران بکنیم، اولویت بندی بکنیم و پیامبر ما از این مهارت برخوردار بله. بودن، از این هوش و ذکاوت برخوردار بودن و ما هم میتونیم این مهارت حل مسئله بله. را جز مهارت هایی که نیاز به آموزش داره و آموختنی است بله. میتونیم داشته باشیم و کسب بکنیم. بسیار عالی، تشکر میکنیم، سپاسگزار هستیم خانم حسینی. وقت برنامه کم هست، فضائل و خصوصیات و ویژگی‌های پیامبر قدر زیاد است که در یک برنامه نمی گنجه و ما باید برنامه ها داشته باشیم که بتانیم مفصل صحبت کنیم، ویژگی ها را بگیم و الگوی کامل به زندگی خود انشاءالله به کار ببریم و داشته باشیم. زنده باشین. جان، سپاس از خواهر خوب خانم حسینی و همه شما عزیزان بیننده. تشکر میکنیم که تا این لحظه همراه ما بودین. موفق و پیروز باشین و خدا نگهدارتان. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم.